خانم‌های یک محله در شیراز صبح‌ها که از خواب بیدار می‌شدن متوجه می‌شدن لباسای توی تنشون پاره شده و علائمی مثل تجاوز رو مشاهده می‌کردن. اما هیچ کس نه چیزی دیده بود، نه شنیده بود، نه حس کرده بود، نه یادش می‌اومد. اما این کار کی بوده؟ کار اجنه بوده یا کار آدمیزاد؟ سلام، شما دارید تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که تو این کانال پرونده های جنایی واقعی رو با کمک همدیگه تحلیل و بررسی بکنیم و در موردشون با همدیگه گپ بزنیم تا به یک آگاهی و هوشیاری برسیم که با استفاده از این آگاهی و هوشیاری بتونیم تا حد امکان خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانوادهمون دور نگه داریم. پس اگر میخوای با ما توی مسیر باشی، توی این ویدیو کنار من باش. میخوای منو بکشی؟ التماس میکنم همتون دست به دستم بدید دیگه مگه دیگه به وجود نیاد. میخوام ببرمتون شیراز سال 1392. یک خانومی سراسیمه به کلانتری 19 بوستان سعدی شیراز مراجعه میکنه و میگه یک شخصی به زور وارد خونه من شده، بهم تجاوز کرده و فرار کرده. با توجه به شواهدی که اون خانم در اختیار پلیس میذاره و مشخصاتی که از اون فرد میده، پلیس موفق میشه که اون شخص رو دستگیر بکنه. اما زمانی که به اداره پلیس میارن و از خانم میخوان که شناسایی بکنه، این خانم شناسایی میکنه اما در کمال تعجب شکایتش رو پس میگیره. میگه تجاوزی نبوده، من چون گوشیمو این آقا دزدیده بوده، به خاطر گوشیمو اومدم شکایت کردم و اون شخص رو فقط به خاطر سرقت موبایل چند روز دستگیر میکنم و بعد آزاد میشه. اینو بذاریم کنار، کاری باش نداریم. یک سال بعد، تقریبا شهریور سال بعد، این اتفاق که شکایت این خانم رو ثبت کرده بودن توی تیر ماه بوده، تیر ماه 1392. شهریور سال بعدش یک خانم مسنی صبح از خواب بیدار میشه، متوجه میشه که لباسای تنش تیکه پاره شده و یک علائمی مثل تجاوز رو میبینه. خیلی میترسه چون نه چیزی دیده نه چیزی حس کرده، فقط صبح بلند شده با این صحنه روبرو شده. احساس میکنه که اجنه بهش حمله کردن. خیلی با خودش توی تنش بوده، به این فکر کرده به کسی بگم نگم، خودم دارم میترسم، به یکی دیگه بگم اونم میترسه. عیناً همین اتفاق برای دخترش هم توی روزهای آینده میفته. یک دختر 17 ساله صبح از خواب بیدار میشه، لباساش تیکه پاره شده و علائمی مثل تجاوز رو میبینه. این خانم بیشتر میترسه دیگه، به این فکر میکنه که من یه کاری باید بکنم، دارم دیوونه میشم. به این نتیجه میرسه که این موضوع رو با خانمای محل هم در میون بذاره، به اونا بگه شاید این بار روانی بیاد پایین، مثلا باش صحبت کن. میره با خانمای محل هم در میون میذاره، اما زمانی که این موضوع رو به اونا میگه یک اتفاق دارکتری میفته و متوجه میشن که این اتفاق برای چند تا از خانمای محل هم افتاده. اینجا دیگه همه با هم دست جمعی به این نتیجه میرسن که اجنه داره بهشون حمله میکنه و بهشون تجاوز میکنه. خب از اونجایی که خب سن و سالا هم خیلی مختلف بود، یعنی سن و سال مشخصی نبود، از 17 سال تا 60 سال اجنه حمله میکرده و به اینا تجاوز میکرده. یه مدت خیلی طولانی این رعب و وحشت توی شیراز ایجاد شده بود که آره اجنه داره به خانم‌ها حمله میکنن نصف شب و نه کسی چیزی میبینه، نه کسی چیزی میشنوه، نه کسی چیزی حس میکنه و داره به همه تجاوز میکنه. تا اینکه مدتی میگذره یه سری شکایت ثبت میشه من باب اینکه ما شب دیدیم شخصی کاملا لخت وارد خونه میشه، تجاوز میکنه، حالا توی بعضی از موارد هم تجاوز صورت نمیگیره و از خونه فرار میکنه. این اتفاق که میفته اون خانمایی هم که فکر میکنن اجنه بهشون حمله کرده میرن و شکایتشون رو ثبت میکنن. اما یک چیز عجیبی که این وسط وجود داره اینه که هیچ کس نه چیزی دیده نه چیزی حس کرده، به غیر از چند تا مورد که یک شواهد خیلی محوی دارن از یک شخصی که کاملا لخت بوده و وارد خونه شده. خب ما گزارش‌های متفاوتی داشتیم توی این قصه. خب همینجور روز به روز به تعداد شکایت‌ها داشته اضافه می‌شده. یک خانمی به اداره پلیس میره کاملا سراسیمه که یک فرزند خردسال داشته، انقدر ترسیده بوده و دچار وحشت شده بوده که نمیتونسته که تعریف بکنه برای پلیس چه اتفاقی افتاده. به خاطر همین خواهرش تعریف میکنه.
میگه ما توی خونه بودیم، یک شخصی کاملا لخت وارد خونه ما میشه که یک کاتر دستش بوده و ما رو تهدید میکنه که اگر بخوایم جیغ و داد کنیم یا حرفی بزنیم همه رو میکشه و بهشون آسیب میزنه. میگه خب من خیلی ترسیده بودم، با زور کاتر اون شخص به من تجاوز کرد و از پنجره بیرون پرید و در لحظه ناپدید شد. بعد از این ما یک گزارش دیگه رو ثبت کردیم. یک خانومی که یک فرزند چند ماهه داشت به اداره پلیس میره و یک شکایتی رو ثبت میکنه. این خانم تعریف میکنه، میگه من یک شبی که همسرم خونه نبود، همسرش پرستار بوده و اون شب شیفت بوده، میگه توی اتاق بچه‌م بودم، مشغول به حالا رسیدگی به بچه بودم، کارهای حالا روزمره خودم، یک صدایی از توی آشپزخونه میشنوم. میگه زمانی که با ترس و دلهره به سمت آشپزخونه رفتم، در کمال ناباوری صحنه‌ای رو دیدم که حتی نمیتونستم باور کنم که توی بیداری دارم میبینم. میگه یک مردی کاملا لخت وسط آشپزخونه من وایساده بود و داشت آب میخورد. میگه من اول که شوک بودم، بعد شروع کردم به جیغ و داد کردن. اون شخص سریع به سمت من اومد، یک کاتر دستش بود، زیر گلوی من گذاشت، اول من رو تهدید کرد که جیغ نزنم و بعد به سمت بچه من رفت. میگه با نوک کاتر رو دست بچه‌م یه خط انداخت، گفت اگر بخوای جیغ و داد بکنی و نذاری من کارامو انجام بدم، بچه‌تو جلوی چشت پاره میکنم. و اون خانومم خب طبیعتا میگه من چون بچه‌م از همه چیز برام مهمتر بود سکوت کردم. به این خانم تجاوز میکنه و بعد فرار میکنه. این خانم تعریف میکنه، میگه من هنوزم که هنوزه شبا نمیتونم بعد از اون اتفاق خونه تنها بمونم. همسرم کارشو ول کرده، اصلا زندگیمون دچار اتفاقات وحشتناکی شده و من تنها درخواستی که دارم این شخص رو دستگیر بکنم. خب موضوع از اون ابهامش یه مقداری فاصله گرفته دیگه. یک مرد نامرئی رو توی شیراز همه داشتن راجبش حرف میزدن که میاد وارد خونه ها میشه، به خانم‌های خونه تجاوز میکنه ولی کسی چیزی نمیبینه. ولی رفته رفته جزئیاتی داره رو میشه که پلیس میتونه با توجه به این جزئیات پرونده رو پیگیری بکنه، تا اینکه یک شکایت جدیدی ثبت میشه و پرونده وارد یک فضای جدی‌تری میشه. خب ببین، تا قبل از این اتفاق این شخص وارد هر خونه‌ای که میشده هیچ کس نمیتونسته بگیرتش، حتی خونه هایی که مرد داشته و یک جایی هم حتی باش درگیر میشدن، ولی به گفته شاهدها میگن ما زمانی که میخواستیم این رو بگیریم بدنش چرب بود، اصلا ما نمیتونستیم بگیریمش و تو لحظه ناپدید میشده. یک گزارشش ثبت میشه، یک شخصی میاد میگه این آقا وارد خونه ما شد، من متوجه شدم، بیدار شدم، با هم دیگه درگیر شدیم و طبق معمول این فرد مثل ماهی سر خورد و فرار کرد. میگه تا یک مسیری هم من دنبالش دویدم ولی خب نتونستم بگیرمش. برگشتم خونه، لباساش رو توی پشت بوم خونه جا گذاشته بود. خب به پلیس زنگ میزنن، پلیس میاد بررسی میکنه. خب تا اینجا پلیس هیچ مدرکی نداشته دیگه، یعنی فقط تار مو و دی ان ای از این شخص داشتن که به هیچ نتیجه و به هیچ اتفاق مثبتی نرسیده بود این چیزایی که پلیس پیدا کرده بود. لباسایی که جا گذاشته بود مورد بررسی قرار میدن. توی جیبش یک رسید خشکشویی بود که روش نوشته شده بود امین. با اون خشکشویی میرن ولی خب از طریق خشکشویی به هیچ نتیجه‌ای نمیرسن. میان تمام اشخاصی که اسمشون امینه و در شیراز ساکن هستن رو مورد بررسی قرار میدن. حدود 20,000 اسم به اسم امین توی شیراز زندگی میکنه. خب میان اینا رو کم کم فیلتر میکنن به لحاظ خب حالا ظاهری و سن و سالی که شاهدها گفته بودن، یه فیلتری انجام میدن، بعد اونم میان فیلتر میکنن، یعنی کسایی که سابقه دار بودن رو هم از اینا در میارن و جداگونه مورد بررسی قرار میدن که تقریبا میشه 16 مظنون. خب با این 16 مظنونی که سابقه دار بودن وقتی بازجویی میکنن ازشون، باشون صحبت میکنن، همشون ادعای بیگناهی میکنن و میگن اصلا ما در جریان چیزی نیستیم. هنوزم هیچ سرنخی به دست پلیس نرسیده که حتی یک قدم بتونن نزدیکتر بشن به قاتل، تا اینکه یک شکایت جدیدی ثبت میشه که یک مدرک بسیار بزرگی به دست پلیس میرسه. به ما اینجا 2 تا
اتفاق رو داریم، یعنی 2 تا روایت رو داریم توی تحقیقاتی که انجام دادیم. به مرد ژله وارد یک خونه‌ای میشه که اون خونه مجهز به درون مداربسته بوده. یک تصویری ازش ثبت میشه. خب توی اون تایم توی شیراز خیلی این اتفاق نبوده که آدما بخوان خونهشون دوربین مداربسته بزنن. توی تحقیقاتی که ما کردیم صاحب اون خونه به زنش مشکوک شده بوده، شک داشته، میاد یک دوربینی توی خونه میذاره که زنش رو چک بکنه. حالا این آقا هم، این متجاوزی که داریم راجعش صحبت میکنیم، مرد نامرئی، وارد اون خونه شده و یک تصویری ازش ثبت شده. خب تصویری که به پلیس میدن خیلی واضح نبوده، ولی پلیس میاد این تصویر رو با اون 16 مظنون مطابقت میده و 3 نفر که شبیه تر از همه بودن رو جدا میکنه. از این 3 نفر آزمایش میگیرن. خب ما گفتیم دیگه توی چیزایی که پلیس به دست آورده بوده نمونه دی ان ای و تار مو هم بوده دیگه. میان نمونه دی ان ای رو با این 3 نفر تطابق میدن و با 1 نفر مطابقت داره این آزمایش. اون شخص هم کسی نیست جز آقای امین دهقانی. یه چیز جالبی که بهتون بگم و مثل من شاید هم شما هم شوکه بشین، کسی که گرفتنش و دی ان ایش تطابق داره یک شخصی که 22 سالشه فقط. یعنی شما فکر کن یک شخص 22 ساله چجوری میشه که همچین جرأتی داره که وارد خونه ها میشه، تجاوز انجام میده، درگیر میشه و راحت هم میتونه فرار بکنه. توی بررسی که انجام دادن سوء سابقه‌اش چی بوده که جزو این 16 نفر بوده؟ همون کسی بوده که اون خانم پارسال ازش شکایت کرده بوده و بعد از شکایتش صرف نظر کرده که تا الان هم هنوز مشخص نیست، حالا به خاطر آبروش بوده، ترسیده بوده یا هر چیز دیگه. میرن توی بازجویی. امین دهقانی 22 ساله کارش چی بوده؟ هر روز از شیراز به سپیدان میرفته، کاه و علوفه و یونجه اون چیزا تهیه میکرده، برمیگشته به شیراز و اونا رو میفروخته. اینجوری یعنی کار و درآمدش اینجوری بوده. این زمانی که کارش تمام شده میرفته خونه، کنار خانواده‌اش بوده و شبا که خانواده میخوابیدن این از خونه میرفته دنبال عملیات و نقشه های خودش. صبح قبل از اینکه اینا بیدارشن دوباره برمیگشته به خونه. توی اعترافات خودش میگه من توی طول هفته خب توی محله ها خیلی دقت به خانم ها میکردم. اگر کیسی رو میدیدم که مد نظر منه به لحاظ ظاهری، خوشم میومد ازش، نشون میکردم، خونه‌شون رو نشون میکردم و 3 شنبه ها که معمولاً کارم کمتر بود وارد اون خونه میشدم. اگرم توی طول هفته کسی رو پیدا نمیکردم که مد نظرم باشه، نظرم رو جلب کنه، به صورت رندوم وارد خونه ها میشدم. میگم چیزی که زیاد خونه است. ببین خب توی اون زمان و محله کوشک نواب صفوی شیراز چون خونه های قدیمی بوده، بافت قدیمی بوده، خیلی سخت نبوده وارد شدن به این خونه ها. مثل الان حالا آپارتمانی و درهای ضد سرقت و شلوغی اینها نبوده. به خاطر همین راحت میتونسته بره داخل. حالا چطوری وارد خونه ها میشده؟ میگه خب من خونه‌ای که رندوم میرفتم دراشون راحت باز میشده، حالا یا از پنجره یا از در یا از پشت بوم راحت میرفتم تو خونه. این آقا زمانی که وارد میشده کاملا لباساش رو در می آورده، برهنه و لخت میشده و به کل بدنش روغن میزده که به خاطر همین اتفاق هم لقب مرد ژله‌ای رو توی اون زمان بهش میدن. وارد خونه ها میشده. میگه من زمانی که وارد میشم که همه خواب بودن، داروی بیهوشی داشته. میگه من هر کسی که تو خونه بوده رو اول بیهوش میکردم و به هر کسی هم که حالا هر خانومی که توی خونه بوده به انتخاب خودم تجاوز میکردم و از اون خونه خارج میشدم. قاضی ازش میپرسه که چرا بدن تو چرب میکردی و وارد خونه میشدی؟ میگه خب 2 دلیل بود دیگه. یکی این که خب راحت تر از سوراخ سنبه ها رد میشدم که برم داخل خونه ها و دلیلش هم که اگر درگیر میشدم کسی نمیتونست منو بگیره و سر میخوردم و میرفتم. یه سوال دیگه هم ازش میپرسن خیلی جالب بوده. قاضی ازش میپرسه که خب تو لباساتو همه رو میدادی خشکشویی، چرا لباساتو خودت نمیشستی؟ میگه من تنم که به تن اون زنا و اون خانوما میخورده نجس میشده، بخاطر همین خودم دوست نداشتم و به خشکشویی میدادم لباسامو. ببین ما از طریق همین جمله‌ای که گفته، ببین خودش یک پیشینه قطعا داشته دیگه. حالا میتونه این توی بچگی بهش
شده باشه، توی خونه خیانتی دیده باشه، مادری، خواهری، خاله‌ای یا عمه، هر کسی توی اطرافش میتونه یک ذهنیتی به این داده باشه که این یک تنفری شاید از خانم‌ها پیدا کرده باشه که هیچ وقت این موشکافی نشد و موشکافانه بهش نگاه نشد و علت این اتفاق هیچ موقع پیدا نشد. و بعد از تکمیل مراحل بازجویی پرونده به شعبه یکم دادگاه انقلاب شیراز در حقیقت ارجاع داده میشه و توی دادگاه امین دهقانی به عنوان مفسد فی‌الارض شناخته میشه و توی حالا اعترافات خودش میگه من به تقریبا بیشتر از شاید 100 تا خونه ورود کردم اما 23 مورد تجاوز داشتم و بقیه تجاوزها کار من نبوده. و توی دادگاه هم به خاطر 23 مورد تجاوز، ورود غیرقانونی به منازل و هتک حرمت نوامیس به اعدام محکوم میشه که اعدامش هم در تاریخ 10 خرداد 1395 در ملأ عام صورت میگیره که خب مردم خیلی خوشحال بودن، جمع شده بودن، تشویق میکردن مراجع قانونی و قضایی رو که تونستن این شخص رو دستگیر بکنن و اعدامش کردن. البته توی اون تایمی که امین دهقانی اعدام شد یک شخصی هم به اسم مجتبی اعدام شد که اونم جرمش تجاوز بوده که خیلی هم میگن بعضی از تجاوزهایی که توی پرونده خود مرد ژله یا امین دهقانی بوده مرتبط با مجتبی بوده، اما مجتبی از این فرصت استفاده کرده و یه سریاشو شاید میخواسته که گردن مرد ژله‌ای بندازه. اما در نهایت اتفاقی که برای این پرونده افتاده اتفاق خیلی پیچیده‌ای بوده و هیچ وقت خیلی دقیق بهش نگاه نشد و جالب اینکه جزئیات خیلی زیادی هم از نحوه بازجویی و بررسی پرونده امین دهقانی، یعنی ما نه تصاویر زیادی در دست عموم بود نه اتفاقات زیادی از جزئیات این پرونده در دست عموم نیست و کسی نمیتونه بهش دسترسی داشته باشه. بعد از اعدام امین دهقانی خانواده‌اش میان یک اعلامیه‌ای رو چاپ میکنن که توی اعلامیه‌شون زدن جوان ناکام، که حالا معنی این رو من نمیدونم معنیشو یا اونا نمیدونم حالا قصه چی بوده، میزنن جوان ناکام و در ادامهش میزنن با قرائت فاتحه‌ای موجب شادی روح عزیز از دست رفته میشید. ببین اینجا هم ما میتونیم دو تا احتمال رو بدیم، یا خب حالا خانواده‌اش میخواستن که افکار عمومی رو منحرف کنن، کسی نفهمه که این چی کار کرده، که خب در نهایت همه فهمیده بودن و همه فهمیدن، یا اینکه اصلا قبول نداشتن اتهاماتش رو که هیچ صحبتی هم البته خانواده‌اش بعد از اعدام امین نکردن و هیچ مصاحبه‌ای نداشتن. توی پرونده‌های مثل پرونده مرد ژله‌ای ما تأثیر مستقیم تحقیقات علمی، تکنولوژی و فناوری رو می‌بینیم که از زمانی که این اتفاق افتاده هم جرایم کمتر شدن و هم مجرمین راحت‌تر میتونن شناسایی بشن و دستگیر بشن. اما ما نباید فراموش بکنیم که پیشگیری و هوشیاری هم میتونه بسیار اهمیت داشته باشه برای جلوگیری از شکلگیری همچین جنایت‌ها و پرونده‌هایی. امیدوارم هوشیاریمون بیشتر باشه و تمام مواردی که مرتبط میشه و منتهی به پیشگیری چنین جرائمی میشه رو مد نظرمون قرار بدیم و توی اولویت بذاریم. دمتون گرم که تا اینجای برنامه همراه من بودید. ازتون میخوام اگر نظری دارید توی کامنت ها برام بنویسید. اگر کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، لایک کنید برنامه ها رو اگر دوست داشتید و علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از برنامه های آینده و جدید ما مطلع بشید و آنها رو از دست ندید. سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.